بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتون می باشم. در این نشست به حول الله و قوته و با دعای شما بینندگان عزیز و محترم میخواهیم در مورد یکی دیگر از معجزات پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام سخنی داشته باشیم. در نشست‌های گذشته به یک سری از معجزات دیگری اشاره داشتیم. امروز در مورد معجزه طلب باران در دعای رسول الله علیه السلام اشاره‌ای داشته باشیم. اصحاب رسول الله علیه السلام، شاگردان ممتاز رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، هر وقت که احساس می‌کردند نیازی دارند به باران و هر وقت احساس میکنن که بارش باران تأخیر داشته، اینجاست که خدمت رسول الله علیه السلام مشرف میشدند و از او این درخواست میکردند که یا رسول الله، از پروردگارت بخواه، از خالقت بخواه، از الله واحد عزوجل این درخواست در حق ما داشته باش که به ما بارانی بدهد. جالب اینجاست که در این موضوع مهم، یعنی استجابت دعای رسول الله علیه السلام در مورد طلب باران، یک موضوع دیگری در این مسئله نهفته است و اون توحید شاگردان رسول الله علیه السلام، یکتاپرستی اونها. و ملاحظه میکنیم که چگونه شاگردان پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام، زمانی که این گونه درخواست هایی از سرورشان داشتند، در این درخواست های اونها کاملا یکتاپرستی روشن و واضح است. به هیچ وجه یک صحابی از پیامبر علیه السلام این درخواست نکرده که ای پیامبر برای ما این کار را انجام بده. یعنی در واقع این عمل، این کار به پیامبر نسبت نمیدهند. به عنوان مثال طلب بارش باران، صحابه کرام رضی الله عنهم به این درجه عالی از ایمان رسیدند بر این که بارش باران در دست پیامبر بزرگوار اسلام نیست، بارش باران در دست خالق پیامبر بزرگوار اسلام می باشد. از این رو این مسائل در جانب عقیده چقدر جالب رعایت میکردند. حدیثی داریم در این مورد که روزی پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام مشغول خطبه خواندن بود، رو منبر بود. یکی از اصحاب پیامبر وارد میشه و اینجاست که از پیامبر میخواهد که یا رسول الله، قضیه خودشو بازگو میکنه. بعد میگوید که یا رسول الله، برای ما دعا کن که پروردگارت برای ما باران بدهد. این روایت صحیحی داریم که در صحیح بخاری آمده است. این روایت به اتفاق یکدیگر تلاوت کنیم، بخوانیم و متوجه میشویم بر این که صحابه کرام رضی الله عنهم چگونه تربیتی داشتند.
و چگونه متأثر شدند از فرمایشات نبوی و چگونه متأثر شدند از حضور رسول الله علیه الصلاة والسلام در میان آنها. فعن انس رضی الله عنه ان رجلا دخل المسجد يوم جمعة من باب كان وجاه المنبر من باب كان وجاه المنبر ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب. انس رضی الله عنه در این روایت چنین می‌فرماید بر این که رسول الله علیه الصلاة والسلام در حالی که خطبه ایراد می‌فرمودند شخصی وارد شد از همان دری که من باب کان وجاه المنبر، از دری که به طرف منبر رسول الله علیه الصلاة والسلام. فاستقبل رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قائما فقال، رو کردند به رسول الله علیه الصلاة والسلام و اونجاست که در واقع خواسته خودش گفت یا رسول الله هلكت الاموال وتقطعت السبل فادعوا الله لنا یغیثنا. توجه بفرمایید، اینجاست که این فرد دعا کرد یا رسول الله هلكت الاموال، در نتیجه تأخیر باران دامهای ما، کشاورزی ما، زراعت ما همه رو به نابودی داره میره. چرا که در واقع تکیه مردم، اعتماد مردم بر همین کارهای کشاورزی و یا شغل دامداری و این گونه از این گونه موارد امرار معاش میکردن. الان بارانی تأخیر داشته، این شخص خدمت رسول الله علیه الصلاة والسلام مشرف می شود و چنین می گوید فادعوا الله لنا یغیثنا. چقدر جالبه که این شخص به رسول الله علیه الصلاة والسلام می گوید که یا رسول الله از پروردگارت بخواه که بارانی به ما بدهد. این عربی، این فرد چنین نمی گوید که فاغثنا، بارانی به ما بده. پس چقدر جالب است که این شخص در اینجا در جانب عقیده تمام موارد فقط و فقط به الله واحد عز و جل نسبت میدهد. فادعوا الله لنا یغیثنا، از پروردگارت بخواه که بارانی به ما بدهد. قال فرفع رسول الله صلی الله علیه و سلم یدیه فقال، در اینجا بعد از این که این شخص این درخواستی از پیامبر علیه السلام داشتن، پیامبر بزرگوار اسلام دو دستان مبارکش را بالا برد و شروع کردن به دعا کردن. فرمایش دادن اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا. رسول الله علیه السلام چندین بار این دعا فرمایش دادند. بار الها، آفریدگارا، خالق ما، رب ما، اله ما، اللهم اسقنا، به ما باران بده، ما را سیراب کن. و قال انس ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزع ولا شيئا. انس که راوی حدیث و در اون جمع حاضر بوده میگوید در اون وقت در آسمان نه ابری بود و نه علائم بارانی بود. و ما بیننا و بین سلع من بیت ولا دار قال فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس. میگوید که در واقع و ما بیننا و بین سلع من بیت ولا دار، در اون منطقه میگی از همون منطقه که ما هستیم تا در واقع سلع یعنی استعاره از نام کوهیه، تا همون منطقه که در اونجا کومی باشد اصلا ابری نبود، علائمی و نشانه هایی از باران نبود.
تا اینکه متوجه شدیم بعد از دعای رسول الله علیه السلام ابر گرفت. فلما توسطت السماء انتشرت ثم امطرت. در نتیجه دعای رسول الله علیه السلام ابر شکل گرفت و پس از آن طولی نکشید تا اینکه الله واحد عز وجل دعای پیامبرش را مستجاب نمود و به لطف و کرمش بارانی بر ما سرازیر شد. توجه بفرمایید، این روایت که روایت صحیح می باشد این امر مهم برای ما میرسند که سرعت استجابت دعا نزد آفریدگار، یعنی به همان زمانی که اون شخص وارد شد و از رسول الله علیه السلام تقاضا نمودند که در واقع دامهای ما در خطر هستند، کشاورزی ما در خطر است، زمین ما نیاز دارد به باران و الی آخره، اینجاست که پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام شروع کردن به دعا نمودند و شروع نمود به فروتنی و تواضع و تضرع الی الله عز وجل. و اینجاست که الله واحد عز وجل دعای بندهش، اینجاست که الله واحد عز وجل دعای بندهش را استجابت نمود. این معجزه است از معجزاتی که برای رسول الله علیه السلام ثبت و قید شده، چرا که در همان وقت پیامبر دست مبارکش بالا ببرد، دعایی بخواند و از پروردگارش این را بخواهد که بارانی برای او بدهد. اینجاست که دعای استجابت می شود و باران شروع می کند به بارش. پس این معجزه است از معجزاتی که الله واحد عز وجل به پیامبر خودش اکرام نموده. ادامه می دهد. انس رضی الله عنه در این روایت می گوید که قال والله ما رأينا الشمس ستا، یک هفته کامل باران گرفت. در نتیجه دعای رسول الله علیه السلام میگوید که 6 روز متوالی ما آفتاب رو ندیدیم. خب الان زمانی که فردی یا گروهی یا از همان اصحاب رسول الله علیه السلام احساس کردند که نیازی به بارش داریم، از پیامبر علیه السلام تقاضا کردند و درخواست کردند که یا رسول الله باران میخواهیم، چرا که اعتماد ما بر این شغل و کار و بر این زمین و امرار معاشمان از این کارهای دامداری و کشاورزی و غیره. پیامبر علیه السلام دعا نمودند، بارش هم آمد. الان 6 هفته باران گرفت. الان بایستی که درخواست به شیوه دیگری هم خدمت رسول الله علیه السلام مطرح کنند، به این شیوه که در این روایت آمده است. توجه بفرمایید. ثم دخل رجل من ذلك الباب في الجمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبله قائما وقال يا رسول الله هلكت الأموال وانقطعت السبل ادعوا الله أن يمسكها. بعد از 6 روز که بارش گرفت، آفتابی ندیدند، خب الان احساس خطر کردند که این باران اگر ادامه داشته باشد به هر حال منازل مسکونی اونها، اقامتگاه اونها در خطر خواهد بود و این بارش حتی برای زمین اونها و الی آخره هم خطرساز خواهد بود. اینجاست که شخصی از همان دری که شخص اولی وارد شده و از پیامبر درخواست باران کردند، باز هم در اینجا شخصی از همون در روز جمعه، زمانی که پیامبر علیه السلام همانند هفته گذشته که اون شخص وارد شد در حال ایراد خطبه بودند، این شخص هم چنین گفت که یا رسول الله، باز هم
شروع کردند و از پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام این درخواست نمودند که یا رسول الله از پروردگارت بخوا که ما دیگر به باران نیازی نداریم، به حد اکتفا رسیدیم، چرا که در نتیجه مستمر بودن این بارش در این چند روز باز هم میتواند برای ما به حساب محصولات ما، منازل ما و الی آخره دچار خطر کند. اینجاست که باز هم رسول الله علیه السلام شروع کردن به دعا کردن. فرفع رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یدیه ثم قال. الان پیامبر بزرگوار اسلام علیه السلام دو دست مبارکش هم بالا برد و دعا فرمود. اما این دعا برخلاف دعای گذشته. در هفته گذشته 6 روز قبل از اون پیامبر علیه السلام بنا به درخواست اون شخص دعا فرمودند که باران میخواهیم. الان مردم سیراب شدند و درخواستشان یا رسول الله که به حد اکتفا رسیدیم و پیامبر علیه السلام شروع فرمودند و این دعا فرمود: اللهم حوالینا ولا علینا، اللهم على الآكام والجبال والضراب ومنابت الشجر. قال فانقطعت وخرجنا نمشي في الشمس. اینجاست که رسول الله علیه السلام دو دست مبارکش را بالا برد و این دعا فرمود: اللهم حوالینا ولا علینا. یا الله، این بارانی که در حق ما اکرام داشتی و به ما بخشیدی، از به لطف و کرمت دعای مرا استجابت نمودی و این باران که در این چند روز در اختیار ما قرار داده ای، یا الله الان همانطوری که شاهدی بندگانت احساس خطر میکنند، پس یا الله این ریزش این باران از ما برطرف کن. به جای اینکه این باران از روی همان شهر و روستا و از حواشی اون و روی در واقع منازل ما باشد، این باران را به سمت و سوی دیگری ببر. ریزش این باران روی قسمت کوها باشد، تپه ها باشد، صحرا باشد که در اونجا در واقع صحرا چه سرزرد باشد و با این وجود چنان که در اون مناطق ریزش باران باشد، خطری برای بندگانت هم همراه نیست. و اینجاست که راوی میگوید رضی الله عنه که بعد از دعای رسول الله علیه السلام این باران در همون منطقه خودمان متوقف شد و از همون وقت ما آفتاب و مشاهده نمودیم. پس توجه بفرمایید بینندگان از محترم، این یکی از معجزاتی که الله واحد عزوجل به پیغمبر خودش، به بنده خودش به لطف و کرمش بخشیده بود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.